کابل، پایتخت و مرکز اقتصادی و فرهنگی افغانستان. این شهر اولین بار در سال 1152 هجری شمسی در دوران حکومت تیمور جانشین احمد خان درانی به عنوان پایتخت انتخاب گردید. شهر کابل قدمت 3500 سال دارد. پادشاهان بسیار سالها روی این شهر به خاطر موقعیت استراتژیک آن که در طول مسیرهای جنوب و مرکز آسیا قرار گرفته جنگ می‌کردند. ما قربانت شوم پروردگارا، با ملائک ندی دیاری مرا، برکز ندهی بختت با ما دادی دو چشم اشک و بارا، شمالی جان تو شهری کلان است، بگیدی مرقداش پیری جوان است. وقتای قدر موتر و بیروبار و دیگه نبود. ما به آدر یک نمی اوتلی بیاز بود میگفت و نماره به نام سپاهی گمنام میگفت همون اوتل همون چوکه همون جاده را حال ما شما جاده میگیم و نمو به نام سپاهی گمنام بود. از اینمی جاده که سعی میکردیش تو کوته سنگی قدر بازار نبود. کوته سنگی به نام کوته سنگی بود، کلش کو بود. پس ها میراداری بازار شد و دورکان شد و دیگه شد. این قبر نادرخان خدا بیامرز معلوم میشد. موتر کمچین بود، گادی بود و اینمی تو چیزا بود، پیاده میرفتیم میامدیم. دیگه اینمی دو طرفه یک اینمی باغ واش بود و در جان این مردم میامد و اینمی پاکمان بود میرفت. اون وقتا پاکمانم بیروبار نبود، مقصد میرفت میامد مردم. دیگه وقتای کابل نه، حال کابل شده، ولی که خدا جان نگاران میرفته که ما شما یک زندگی کنیم در شهر کابل فهمیدیم. دیگه اینم برای جا یک کافی بود، اون کافی بیاز میگفتم سر چاوک میبره به نام سپاهی گمنام میگم همین چاوک. خودش یک کافی بود، یک کافی بیاز بود، یک کافی بیاز بود، هر دوشون میگه بعد نانخوریم اونم یه بود 2 منزله بود. اونم یه میشتیم نان میخوریم، ایشون معلوم میشد سرکا و پیاده رو مردم میرفت میامد دوست میشه در قیاس. اونم کوچه پخت فروشی بود، یک حمام بود، اونم یا بعد خلاص یک حمام سابقه. اما حمام سابقه است بله. دیگه اون سو طرف شور بازار میرفتیم، اون سو عاشقان عارفان میرفتیم. عاشقان عارفان از سابق بودم اونجا. عاشقان عارفان اونم بازار شور بازار بود. بسیاری تو بیروبار نبود دیگه. حال نام خدا بسیار بیروبار بسیار جمع بود. و خلق هم نبود. کابل مرکز اداری و سیاسی افغانستان می باشد و در 1791 متری بالای سطح دریا در دره دراز و باریک میان کوههای هندوکش را شکافته و در درازهای دریای کابل امتداد یافته است. از آنجایی که شهر کابل کوهستانی است، دمای هوا در زمستان حتی تا -20 درجه سانتیگراد نیز می رود، در حالی که در تابستان بیشترین حد گرما زندگی می کنند. همچنین 6 درک منطقه مرفه‌نشین و پر رفت و آمد در مرکز شهر کابل است و نیز منطقه وزیر اکبرخان از نواحی دیپلماتیک نشین پایتخت و در نزدیکی ارگ قرار دارد. از مناطق پرازدحام شهر کابل می توان به مناطق بلوخشتی، مرادخانی و دی افغانان اشاره کرد که محل توقفگاه وسایط نقلیه شهری نیز است. افغانستان یک کشور زراعتی که دارای انواع میوه‌های تازه و خشک با کیفیت است. این میوه‌ها که اکثر آن به کشورهای همسایه و خارجی صادر می شود، یکی از بهترین منابع درآمد کشاورزان و بازرگانان این کشور محسوب می شود. با اینکه می توان از این منبع بهترین استفاده را داشت، اما بیشترین سهم این میوه‌ها به دلایل چون عدم آگاهی باغبانان از پرورش میوه و رسیدگی به گیاهان، کنترل بیماری‌های گیاهی و تجویز دوا و بسترسازی برای فروش این حاصلات از بین می‌رود که دولت و مسئولین وزارت زراعت، آبیاری و مالداری در صدد کنترل و حل این مشکلات هستند.
محصولات اصلی کابل شامل میوه تازه، میوه خشک، مغزیات، نوشیدنی، فرش افغانی، چرب، پوست و گوسفند، عتیقه و لباسهای محلی می شود. و همچنان مشهورترین غذایی که در پایتخت افغانستان می توانید پیدا کنید کابلی پلو یا همان قابلی پلو است. اول روغن میندازی، بعد از گوشت ششته سرخ کرده میندازی، پیاز میندازی سرش تا در قیام برسه. در قیام که رسید دوباره او میندازی به ظرف 1 ساعت میمونی جوش کنه. جوش کرده کم گوشت که ناخونگیر شد و رزو انتقال میتین دیگ اول خلال میزنیم، دوباره گوشت میچینیم و رزو دیگه خلال میزنی، کشمش میزنی، دیگه مساله‌اش میزنی، روغن چیزایش میزنی که تا که این خود آماده کنه سری روغن بیاره. بعد از برنج میندازی دم میکنی، برای 1 ساعت 1.5 ساعت میمونی که خوب دم بگیره و آماده شود. بس خلاص بره. ما منتو پزش هستیم، منتو جور میکنیم در این رقم سیستم میشه، برابر مواد از پیاز از گوشت سخته میشه، مساله میشه، در خمیر مانده میشه، از خمیر در روی دیگ مانده میشه، دیگ میبره میشه سرچری پخته میشه، بعد از این با تقسیمات میشه. این همیز دیگه منتو جور میکنیم دیگه. منتوی ما منتو نیست صحیح تایت منتوز دیگه، از اون منتوی بازارکی نیست که از ما که منتوی بازاری باشه. یک دفعه ببینین بچشین مزهش خوراکش، باز خودتان میفهمین که منتو چه میده. و نیز کابل شهر است تاریخی، از این رو آثار باستانی و جاهای دیدنی زیاد دارد. باغ بابر، خرقه، باغ بالا، باغ وحش، مقبره نادرشاه، نگارستان ملی، بنای زیارت عاشقان و عارفان، قصر دارلمان، کوچه کافروشی، بالاحصار، مسجد شاهد شمشیره، کوچه انتیک فروشی، برخی از دیدنی های این شهر هستند. پس همیشه بعض مردم ها باید که میه به صورت همیشه خیرات میکنه، ثواب میکنه. مدت همیشه 20 سال میشه کستم کار میکنم. شبانه شب که میشه بعد اینا در جای مناره رو که میبینین، منزلا رو که میبینین همینجا میباشن. فردا صبح کی وقت پس میان. در باران هم همینجا میباشن. باران تا بیشتر زیاد شد میرن بعد پس چی شد باز دوباره باید نمیجا. حالا کم شده از زمستان شده زیادتر میشه بدر، حالا یک ذره هوا گرم است، کفتر کام گرم است، تا شده قدر نمیتونه. خب با چه بشه در کدام قسمت؟ در جای بلند منزل همی خانه‌شان هم مدت حکومت قبلی اجاره جور کرد. مدت 2 سال میشه که یک ذره کفتر کام خانه‌هایشان بند است. با اون مدت یک ذره مشکلات هست که تا رفع شود.
د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ترڅو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.